على ذلك من الشاهدين والشاكرين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. آیه 32 از سوره مائده به حضور مبارک شما تلاوت شد. الله ذوالجلال در این آیه به طرف یک اصل مهم اشاره می کنند و اون اصل مهم حقوق انسانیت هست، حقوق بشر هست. امروز در دنیا شاید ادعاها زیاد باشند برای حقوق بشر، برای آزادی بشر، برای اینکه انسان را خداوند آزاد آفریده، باید آزاد زندگی بکند و هیچ کسی بر اون ظلم و ستمی نکند و در سیطره کسی قرار نگیرد. این ادعا در دنیا امروز هست، اما خدای متعال از زمان آدم تا زمان حضرت خاتم همه ادیان آسمانی، همه کتب آسمانی، همه انبیا اون چیزی که برایشان ارزش داشته انسانیت بوده. انسان دارای ارزش خیلی بالایی هست و الله ذوالجلال در این آیه که آیه 32 سوره مائده هست، قبل از این خداوند حکم تورات را بیان می کنند که در تورات هست هر کسی به حق دیگه کسی تجاوز کرد باید مجازات بشود و حق اون انسان مظلوم از ظالم گرفته بشود. و خدای متعال بعد از اون که حکم تورات را بیان می کند در آیه قبلی بعد می فرمایند ارزش جان یک انسان را: من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض. یک کسی که یکی را به ناحق بکشد، به ظلم و ستم بکشد یا در زمین فساد و ظلم و تجاوز را بیندازد، می‌فرمایند فکأنما قتل الناس جمیعا.
گویا که همه انسانهای روی زمین را کشته هستند. کشتن یک انسان مانند کشتن همه انسان هاست. و در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه وسلم می‌فرمایند که زوال دنیا، زوال این عالم آسان تر است از اینکه یکی یک انسان را به ناحق بکشد. یا در حدیث دیگه آمده که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند، خطاب می‌کنند به کعبة الله که امروز قبله همه مسلمانان هست و خانه هست که الله ذوالجلال فرموده اند ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه، اولین خانه‌ای که روی این کره زمین برای عبادت مردم گذاشته شده هست همون خانه کعبه است. می‌فرمایند که اگر کسی خانه کعبه را خراب بکند، شما را اگر کعبه را خراب بکند، این آسان تر است از اون که به یک انسان ظلم و ستم بشود و به ناحق کشته بشود. اذا می‌فرمایند که من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جمیعا و من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا و من احیاها، هر کسی که یک انسانی را از کشتن نجات داد گویا که همه انسانها را نجات داده. در زمان حضرت علی کرم الله وجهه الشریف، زمان خلافت حضرت امیر المؤمنین حضرت علی رضی الله تعالی عنه، یک قصاب گوسفندان قصابی خود را کشت و دوباره نیاز به ادرار پیدا کرد و حاجت همونطوری که دستایش خونی بودن کارد به دستش بود، رد که گوشه برود و همون قضای حاجت ادرار خود را انجام بدهد. همین که اونجا رسید به خرابه، دید یک انسانی را دید که دست و پا میزند، سرش را بریده اند و جسدش افتاده و کسی اونجا نیست. این فکر شد، اینجا استاده بود در کتاب طرق الحکمیه، ابن قیم این را می نویسند. این فکر شد که این چی بلایی است، یک انسانی را کشتند و قاتل فرار کرده بود. این همونجا که استاده بود و حیران شده بود، ناگهان ماموران دولتی که گشت می زدن آمدن دیدن ولی یک انسان سرش بریده شده و دست و پا می زند، یکی با کارد خونی و با دست خونین اینجا زیر سرش استاده. گرفتن که تو قاتلی، بردن اونجا و اولیای اون مقتول را پیدا کردن که این قاتل پدر شماست یا شوهر شماست یا وارث شماست، موروث شماست. این ما گرفتیم زیر سر این مقتول بوده. این بیچاره تصور کرد که من این کار بکنم که من نکشتم، دستای من خونی، کار به دست من، زیر سرش استادم، مگر می شود این کار کرد که این را من نکشتم؟ فکر شدم اونطوری، هرچی گفتند قتل را گردن گرفت. حضرت علی دستور داد که قصاصش کنید، بنا حق اون را گرد. اولیایش اف نمی کنند، نمی بخشند، به دیگه راضی نمی شوند، این قصاص کنید. وقتی چارش بود گفت بله ببرید قصاصش کنید. قاتل اصلی دید که عجب مصیبتی، من یکی را اونجا کشتم، اینم به حساب من کشته می شود. در یک روز من مرتکب 2 خون شدم، 2 انسان را من طلب کردم و کشتم. اعلان کرد که ای حضرت علی دست نگاه دار، قاتل نیست، من هستم.
چطوری کارد به دستش بوده، دستایش خونی بودن، زیر سر اون مقتول بوده، چطوری شما هستی؟ گفت ولی قضیه این طوری هست، من زمانی که سر اون را بریدم دیدم یک انسان از اون طرف میاد، من گفتم من میبینم، من فرار کردم. اون امین انسان بوده که آمده زیر سر جسد استاده. قاتل من هستم، من قصاص کنید، اون آزاد. وجدانش قبول نکرد که یکی را من کشتم، یکی به جای من کشته بشود. گفت آزادش کنید، من به جایش قصاص کنید. حضرت علی کرم الله وجهه الشریف گفت که برونم قصاص نمی شود، دیه شما میدین از بیت المال. گفتن چرا علی؟ اینکه قاتل است. چرا؟ و من قتل نفسا بغیر نفس فکأنما قتل الناس جميعا. اما اون یکی دیگر را زنده کرد. اون که میخواست کشته بشود اون را زنده کرد. این رأسن به رأسن شده. دستور من این است که این آزاد کنید، اینو اعدام نکنید. اگر یکی را کشته یکی را زنده کرد. هر دو تا مساوی شدند. و این اجتهاد و استنباط حضرت علی کرم الله وجهه الشریف از این آیه بود که من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جمیعا و من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا. یکی را زنده میکنه، محکوم به اعدامه، اون میبخشد، عفش میکند، صاحب ولی دم هست. یا یکی واسطه میشود که میرود روی میزند، تمنایی میکند و یک انسان را از مرگ نجات میدهد. خداوند میفرماید که گویا که همه انسانهای روی کره زمین را اون زنده کرد. و در اینجا نکات را علما بیان میکنند، میگویند که بله از زمان آدم که از قصه قابیل و حابیل شروع شده، جلوتر قصه اون هست. از اون زمان نفس محترم بوده. فرزندان آدم قابیل حابیل را کشت و بعداً پشیمان شد، اما اون پشیمانی فایده نداشت. و مسئله که اینجا یک انسانی را که کسی زنده کرد گویا که همه انسان را زنده کرده، یکی را کشت گویا که همه انسان ها را کشته. به قول حضرت سعدی می فرمایند که همه انسان ها اعضای یک پیکرند، بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش یک گوهرند. بنی آدم اعضای یک دیگرند که در آفرینش یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. تو که از محنت دیگران بی غمی، نشاید که نامت نهند آدمی. نام شما را نمی شود که انسان گذشت، آدمی گذشت. به گفته مولانا روم آدمیت شحم و لحم و پوست نیست. آدمیت جز رضای دوست نیست. اینکه یکی پربه باشد، یکی گوشت و پی زیاده داشته باشد، بدن قوی داشته باشد، بگه آدمیت این نیست. آدمیت لحم و شحم و پوست نیست. آدمیت جز رضای دوست نیست. انکه میبینی خلاف آدمند، نیستند آدم در غلاف آدمند. اونا در غلاف آدم هستند، صورتشان انسانیه و خودشان انسان نیستند. ولی میفرمایند که بنی آدم اعضای یک دیگرند که در آفرینش یک گوهرند.
چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. تو کز محنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. نامت آدمی نیست. بله یکی همین که کشتن یک انسان گویا که کشتن همه انسان است. مفسرین می نویسند یک کسی که جرأت برای کشتن یک انسان کرد، همه انسان ها را اگر به دست اون بدهید همه را می کشد. تا زمانی که انسان مرتکب قتل نشده، در حدیث است که برایش میدان وسیع هست، می تواند برگردد توبه بکند. اما وقتی که مرتکب کشتن یک انسان شد، عرصه بر اون تنگ می شود از طرف الله ذوالجلال، که بازگشت و توبهش هم خیلی مشکل هست. به این سبب کشتن یک انسان کشتن همه انسان هاست، یا قتل یک نفر گویا که کشتن همه انسان هاست. چون کسی که نسبت به یک انسان یعنی کشتن یک انسان به اعتنا بود و اون کشتنش را بد نمی‌دانست، همه انسان ها را اگر به دست اون بسپارید همه را می کشد. به اعتنایی به مقام بشریت است که وقتی یک کسی یک انسان را به قتل رساند. و همچنین قتل یک انسان سلب امنیت از دنیا هست. سلب امنیت از دنیا هست، که گویا که این امنیت از همه انسان ها رخت بربسته و رفته. همه انسان ها به ترس و واهمه هستند فلانی را کشتن، من را می کشم. یا اینکه یک انسانی را که یکی می کشد، شاید در آینده پدر یک امت باشد. ان ابراهیم کان امتا. الله ذوالجلال درباره حضرت ابراهیم می فرمایند که کان امتا، حضرت ابراهیم یک امت بود. نمرود اون را به آتش انداخت. ابراهیم جوان را سمعنا فتى یذکرهم یقال له ابراهیم، اون جوان را به آتش انداخت که هیچ نسل نداشت. اگر اونجا در آتش نمرود می سوخت، ابوالانبیا که می شد. اگر به آتش نمرود می سوخت، امروز فرزندان یعقوب از نسل که بودند، فرزندان اسماعیل از نسل که بودند. یک انسان شاید یک امت باشد، ابوالانبیا باشند مانند حضرت ابراهیم، پدر یک امت باشد. میگن از نسل 3 فرزند حضرت آدم امروز کل کره زمین پر از آدم هست. از نسل 3 فرزند حضرت نوح این کره زمین پر از انسان هست. همه انسان ها از نسل همین 3 نفر هستند، سام و حام و یافس. این انسان های روی کره زمین که نزدیک به 8 میلیارد انسان روی کره زمین زندگی می کند. در اولین آیه سوره نساء هست که الله ذوالجلال می فرمایند یا ایها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. این اولین آیه سوره نساء هست. میگفته مولانا سید ابوالحسن ندوی، میگوید خداوند انسانها را میگوید به 2 طریق، به 2 علت، به 2 سبب شما با هم دیگر وابسته هستید.
یکی این که ربکم واحد، رب شما یکی هست. دوم جدکم واحد، پدر شما یکی هست. و رسول الله فرمود کلکم من آدم و آدم من تراب. هیچ کسی بر دیگری فضیلت ندارد، همه شما از آدم هستید و آدم را الله ذوالجلال از خاک آفریده. هیچ عجمی بر عربی فضیلت ندارد و عربی بر عجمی فضیلت ندارد الا به تقوی الله، مگر به تقوای الهی. پس همه انسان ها از یک انسان پیدا شدند و امروز ما میبینیم که این کره زمین پر از انسانه، اما پدر یکیه، پدر آدم هست، پدر نوح هست. و من قتل نفسا بغیر نفس فکأنما قتل الناس جمیعا، گویا که همه انسان ها را کشته. و دوم ضایع شدن بشر در دنیا امروز اصلا معنی ندارد. امروز ضایع شدن بشر، ما میبینیم اگر انسانها امروز از نظر علمی پیشرفت کردند، تکنیک را بالا بردند، برای چه هست؟ درسته زمین مسخر کردند، کوها مسخرند، دریاها مسخرند، هوا و فضا مسخره، اما این اصلیای مخرب را برای نابودی چه کسی می سازند؟ این اصلیای مخرب که امروز ساخته می شوند، این سلاح‌های اتمی، اینا را برای نابودی چی موجود ساختن؟ یک دین ستیزی صحبت میکرد و پیغمبر از آیه قرآن هم استدلال میکرد که فاذا لقیتم الذین کفروا فضرب الرقاب. خدا میگه وقتی با کفار روبرو شدید گردنایشان بزنید، و این دستور قرآن شماست. اما هم بیچاره بی توجه از این که امین امروز ما بیایم حساب بکنیم، در امین قرن اخیر ما بیایم حساب بکنیم شما کدام کشور و کدام قانون قبول دارید؟ به من بگویید. اگر شما میگوید امریکا بهترین قانون را دارد، من میگویم هیروشیما و ناکازاکی را که با بمب اتم نابود کرد که 80 سال از اون قضیه میگذرد، هنوزم فرزندان ناسالم به دنیا میان، فلج و کور به دنیا میان. این اثر اون سلاح اتمی شماست که امروز امریکا را برای خود بهشت برین حساب میکنید، غرب را برای خود بهشت برین حساب میکنید. شبه قاره هندوستان را که به آتش کشید؟ خود مردم محل را که نابود کرد؟ مگر امین انگلیسی ها نبودن؟ الجزایر و غیره را که نابود کرد؟ امین فرانسوی ها نبودن؟ این که شما یکی از شرق می نازد و یکی از غرب. ما امروز میبینیم که آسیای میانه این کشورها را مانند افعی بلعیدند و خوردند. اینا که بودند؟ همین کمونیستای شما نبودند که بعد از چندین سال هنوز آثار مخرب اونا اونجا در کشورهای آسیای میانه دیده می شود که مرام کمونیستیم بود. بگفته علامه اقبال کرده هم اندر مقام اساس نگاه، لا کلیسا لا سلاطین لا اله. و کلیساها را از بین ببرید، مساجد را از بین ببرید و قدرت مسلمانان را و قدرت حکومتها را از بین ببرید و همچنین خدایی که قائل هستند اون را نابود بکنید.
در شهر بخارا وقتی که کمونیستان مسلط شدند، جنازه نمادین درست کردند و سربازان خود را گفتند به دوش بگیرید. به اون کسانی که مونده بودند از مسلمانان، به اونا گفت شما قائل به خدا هستید، این خدای شماست که جنازه‌اش را از شهر بخارا بردیم و بیرون انداختیم. کردم اندر مقاماتش نگاه، لا سلاطین لا کلیسا لا اله. این چین خبیث مسلمانان ایگور یا همون ایغور با اونا چیکار کرد و چیکار میکند؟ چیکار کرد و چیکار میکند؟ 80 میلیون به 3 میلیون رسیده، هنوزم دست بردار نیست. کودکان را از پدر و مادرانشان جدا میکنند که اونا را تعلیم کمونیستی بدهند، در مکتب کمونیست منحوس اونا را پرورش بدهند. اونایی که دم از حقوق بشر میزنند طرفدار شرقند یا غربند، ما بگویم کدام یکی بیشتر انسان کشته؟ در زمان خود رسول الله و در زمان خلافت خلفای راشدین، ضمن اینکه از همه طرف به طرف اسلام به طرف مسلمین هجوم می آوردند، بدر در 70 کیلومتری مدینه هست، مکه 450 کیلومتر دوره. چرا مشرکین آمدند به بدر به مسلمانان حمله ور شدند؟ مدینه 450 کیلومتر، یا امروز که کوها را بریدن 420 کیلومتر تبلو از مسجد شجره داده که مکه المکرمه 420 کیلومتره. چرا مدینه را محاصره کردن؟ جنگ احزاب و که را انداخت؟ جنگ تبوک چرا برا افتاد؟ برای اینکه رومی ها با لشکر عظیم میخواستن مدینه را با خاک یکسان بکنند. تو بغتی ندیده که قرآن گفته فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، میگن در میدان جنگ هر جا دستور نیست که هر جا کافر را دید گردنش بزنیم. کافری که در کشور اسلامی زندگی میکند ولو منکر خدا هست، ولو منکر رسول الله هست، ولو منکر قرآن، ولو منکر دینه، میگه حقش با شما مساویه. مسلمان نیست، حال ذمه. حضرت علی در نهج البلاغه یک نامه دارند که برای والی مصر، مالک اشتر می نویسند اونایی که تحت حکم شما هستند یا برادر مسلمان شما هستند، حق اونا با شما مساوی است، یا اینکه آل ذمه تحت قدرت شما هستند، حفاظت شما هستند، اونا باید رعایت بشود. اگه یک مسلمانی در فقه امام ابو حنیفه رحمه الله یک کافری که در کشور اسلام زندگی می کند اون را بکشد، ما نمیگویم که این غیر مسلمان را کشته. امام ابو حنیفه میگویند وارث اون کافر که ذمی مسلمانان است، اگر رضایت نداد این مسلمان را به جایش اعدام بکنید. پس چه کسانی بیشتر بشر کشتند، انسان کشتند؟ جنگ اول و دوم جهانی را که برا انداخت؟ آیا از طرف مسلمانان برا افتاد یا همون کفار بودند، همونایی که نور چشم شما هستند، همونایی این انسانها را نابود کردند و از بین بردند؟ امروز گفتم در دنیا بشر ارزش خود را از دست داده، انسانیت ارزش خود را از دست داده. بارها این شعر اردو را من گفتم که علامه ندوی میفرماید نئی امریکا می کیا میلا و کیا نئی میلا، در امریکای جدید چه دیدم و چه ندیدم. مشنون کا بهار ماشین بود، علم و صنعت کا ترقی، آدمیت کا زوال. انسانیتی در اونجا نبود. انسانیتی در اونجا میگه وجود نداشت.
کل سفرنامه مولانا ابوالحسن ندوی همین 4 جمله اردو 4 بیت هست. نئی امریکا میں کیا ملا وہ کیا نہیں ملا، مشنون کا بہار، علم و صنعت کا ترقی، آدمیت کا زوال. بله ما این سوال را داریم، از شما سوال میکنیم که امروز بشر را که نابود میکند؟ بمب های خوشه‌ای و اتمی به دست چه کسی ساخته میشوند؟ موشک های قاره‌فیما را که ساختند؟ برای نابودی چه ساختند؟ امروز یک یوزپلنگ، یک حیوانی اگر میمیرد همه برایش عزا میگیرند. در هر روز در دنیا ده ها و صدها انسان یا از بدبختی مهاجرت میکنند، در دریاها غرق میشوند، زن، کودک، پیر، جوان، یا در کشورها تلف میشوند. مامورین یک حیوانی را اونطوری بی‌محابا با گلوله نمیبندند که انسانهای نمازگزار را، انسانهای بیگناه را به گلوله میبندند. اینا بشر نیستند. و در کشور خود ما من بارها این جمله را گفتم که یکی انسان ارزش ندارد، یکی پول ملی ما. پول ملی ما، یک بنده خدایی که میخواد برود، بچهش مدرسه میرود، لوازم و تحریر، دفتر و امینه را بگیرد، در میماند. 7 میلیون 6 میلیون حقوق میگیرد بازنشسته، همه بچهش پول دانشگاهش چی میشود، پول مدرسهش چی میشود، لباسش چی میشود، خرج خوراکش چی میشود، کرایه خانهش چی میشود. ما فقط بمب بسازیم، موشک بسازیم، اسلحه بسازیم برای نابودی انسان ها، و اینجا چرا قلم نمی سازیم؟ چرا دفتر نمی سازیم؟ چرا اینا رو به اختیار مردم قرار نمی دهیم؟ امت و ملتی که سواد داشته نباشد، نه حق دیگران را میداند و نه حق خود را، نه حق دیگران را میشناسد که دیگران بر من چه حق دارند. امروز کره زمین از دست ما به فریاد آمده، دریاچه ها خشک شدند، آبها خشک شدند، اکوسیستم زمین به هم خورده، جنگل ها آتش میگیرند. این آتش از کجا میاد؟ روی داخل این جنگل ها میافتد. صدها نفر بی خانمان میشوند، صدها نفر جان خود را از دست میدن. این همین دست تطاول بشر. بشر گمان کرده که پیشرفت علمی دارد، اما نمیداند که پیشرفت علمیش نابودی خودش است. مانند کرم آبریشم، برگ توت خیلی خوشمزه است برایش، میخورد اما خود را در اسارت قرار میدهد، خود را نابود میکند. بعداً خود را بر خود راه خود را میبندد، اونجا دیگه راه خروج ندارد که از کجا بیرون برود. اونجا لذت میبرد، همه لذت به کجا به انتها رسید. لذا هر مسلمانی بر مسلمانی دیگری رسول الله می فرمایند که چندین حق دارد. المسلم اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان هست. لا یظلمه، در حقش ظلم نمی کند. ولا یسلمه، نمالی نجانی در حقش ظلم نمی کند. ولا یسلمه، این را به دست دشمنی نمی سپارد. من کان فی حاجت اخیه کان الله فی حاجته. شما یک مشکل مسلمانی را، یک انسانی را برطرف بکنید، خداوند مشکلات شما را برطرف می‌کند. من فرج عن مسلم کربتا، هر کسی یک مسلمانی یک مصیبت را برطرف بکند، فرج الله عنه بها کربتا من کرب یوم القیامه. و من ستر مسلما ستر الله.
مسلمان ستره الله یوم القیامه. یک مسلمان اگر مشکلی هم داشت تذکر به اون بدهید به طور خصوصی، اما رسوایش نکنید. اگر شما به صدد این است که یک انسانی را رسوا بکنید، خداوند شما را رسوا می‌کند. هر انسانی عیبی دارد، عیب مسلمان را دیدید اون را بپوشید و تذکرش بدهید. اگر مسلمانی عیب ما را به ما تذکر داد از اون ناراحت نشویم. در هفته گذشته گفتم که مسلمان آینه مسلمانه، اگر به شما تذکر داد تذکرش را بپذیرید. و بعد فرمودند که المسلم اخو المسلم لا یخونه، نسبت به مسلمان خیانت نمی کند، ولا یکذبه، به مسلمان دروغ نمی گوید. چه بسا انسان هایی که امروز فقط به مردم دروغ تاویل می دهند. یک سال یکی برای این روستای ما کاندید شده بود برای شورای روستا، هر جمعی به مردم دروغ می گفت من اگر شورا بشوم به هر کدام شما 3 هکتار زمین می دهم. چه املاک کدام ارباب در اختیار این است که به هر نفری که به اون رای بده 3 هکتار زمین می دهد. همه می دانیم که دروغه. یک کسی که به نمایندگی ثبت نام می کند، من بارها گفتم از همین ابتدا دروغ شروع می کند، من چنین می کنم، من چنان می کنم، تا حالا کس هیچ کاری را نکرد. یک سال یکی کاندید شده بود در من روستاهای محل، یک جای رفته و نه جاده نداشتن، مریضی می شد نمی‌دانست چطوری اینو به بیمارستان برسانم. این که رفته بود دانستن که نه جاده ندارن. و من یکی اگر من انتخاب کردید، من یکی اگر دیگه کاری نکنم این جاده شما را اسفالت میکنم، درست میکنم. ماشینی به اون روستا نمیره. آخر اونا همون انتخاب کرده بودن. یکی به اون پوش داد، گوه نامرد 1 مرتبه در 4 سال از ما خبری هم نگرفت، جاده به جای خود که برای ما درست بکن. یکی برای ریاست جمهوری کاندید میشم دیگه همه را ما گل و بلبل میکنم، چنین و چنان میکنم. بعد از 4 سال میگه این 4 سال که نشد، 4 سال دیگه من اگه انتخاب بکنید دیگه این دفعه دیگه کل کشور بهشت برین میکنم که هیچ کسی در اینجا نیازی به چیز داشته نباشد. این 4 سال دومش بدتر از اولی شد. میگه لا یکذبه، دروغ نمیگوید برایش، ولا یخذله، ویلش نمی کند. کل المسلم علی المسلم حرام، همه مسلمان بر مسلمان دیگه حرام هست. یعنی چیزه ارزه، حیثیتش، مالش، خونش. بعد پیغمبر فرمود اونایی که پیشانی خود را سیاه میکنن، ببین بعض این طوری هست میگه که گفته علامه آلوسی میگه نمیدانم که زمین خشن شده یا کله ها سنگین شدن که این پیشانی ها چرا سیاه میشون. من سجده زیاد میکنم، شب نماز میخوانم تا صبح. پیغمبر فرمود نه، با این سیاهی پیشانی نیست که تو متقی و پرهیزگار و مسلمان هستی. التقوی هاونا، التقوی هاونا، التقوی هاونا. تقوا در اینجا هست. ریاکاری نکن، این خباست ها را کنار بگذار. از بیرون چون قبر کافر پرهلل، از درون قار خدای عزوجل. از بیرون تا نزنم بر بایزید، از درونم شرم می دارد یزید. از بیرون میگه بایزید کی بوده، فلان عابد کی بوده، من از همه عابد ترم، اما از درونش یزیدم شرم میکند. میفرمه که التقوی هاونا، التقوی هاونا. تقوا در اینجا هست. از یک کشتن یک انسان مانند کشتن همه انسان. افراد نگویند ما قدرت داریم همه را نابود میکنیم، زیر لاستیک های ماشین اونا را له میکنیم، خدا شما را له میکنه. تکبیر!
بیچاره حرام خوری میکنه، پول حرام میاره، میمانت میخورد، زن و بچهت میخورند، اطرافیانت میخورند، دنیای دیگران را آباد میکنه و آخرت خود را خراب میکنه. بترس از روزی که تنها تو هستی و خدا، مترجمی هم وسط نیست، خود را میبینی و خدا را میبینی، خود را میبینی و اعمال خود را میبینی که چی نوع عملی داشتم من. از اون روز انسان بترس. میگه بر مظلوم ظلم نکن، بیندیش و آخر ز تنگی گور. هر چی داشته باشه آخر تنها در قبر گذشته میشوی، تنها میمیری، تنها شما را در قبر میگذارند، تنها حساب پس میدهی. جمعه قبل من گفتم مفلس کسی هست که در دنیا ظلم کرده، همه را راضی کرده، همه روز قیامت اون حسابا را باید خودش پس بده. یک نکته را میگویم تمام میکنم، وقت تمام شده. این هفته زیاد مسائل زیادی من ندارم. یک چیزی که چند سال قبل از این من گفتم که امروز دودش به چشم ما میخورد. چند سال پیش از این ما شنیدیم که در مرز افغانستان و سیستان و ایران دیواری میکشند. دیواری همون زمان من فایل صوتی چون در هر چند هفته یکی از فامیل های قوم های طایفه های بلوچ را جمع می کردند. امروز بله کنفرانس فلان طایفه با مسئولین امر هست. یک کنفرانس با طایفه گورگیج گرفته بودند، اینا من دعوت کردن شما هم در اون کنفرانس بیایید. من گفتم من که نمیام، اما پیام دارم. این پیام من اونجا در اون کنفرانس برسانی. پیام من چی بود؟ من گفتم این کار بیهوده و احمقانه‌ای که در کنار مرز ما قرار میده که دیوار بتونی درست میکنید، این حماقت شماست. تکبیر! به جای دیوار بازارچه مرزی درست بکنید تا مردم اونجا بروند، به راحتی صبح بروند، غروب به خانه خود برگردند، نان روزمره خود را در بیارند. این دیوار شما دیوار خیلی احمقانه است. روی ریگ ساخته اید، شنم ریگ روانه، یا آب اون را میبرد یا باد. این دیوار شما میافتد. ضمن اینکه حصه زیادی از کشور ما اون طرف دیوار است. الان برآورد کردن 2000 هکتار زمین اون طرف دیوار مونده. اون کشور افغانستان گفته این مال منه، شما مرز خود را خودتان مشخص کنید. 2000 هکتار زمین مرغوب سیستان را ما به حماقت چند نفر از دست دادیم. به حماقت چند نفر. مدیریت داشتند اما سوء استفاده کردن از این دیوار. چند نفر دزد، پولخوار، راندخوار بوجه کلانی گرفتند. بالا که نمیدن من دیواری میسازیم که جلوی مواد مخدر میگیریم، جلوی کالای قاچاق میگیریم، چین و چنان میکنیم. اینا هم از بالا بودجه دادند، 1/4 را دیوار ساختند، 75% را خودشان خوردند. دل را خوش کردند که بله ما دیوار ساختیم. دوباره دیدن که اونا گفتن نه دیوار مرد مشخص این طرف کسی حق ندارد. کشاورزان سیستان را کارت سبز دادند. کارت سبز هم الان دیگه بی اعتبار شد. گفت نه مرد شما همون است که خود شما تعیین کرده. های بلوچ‌ها کشور را تجزیه می کنند یا این انسان‌های دزد و خلافکار و بی تدبیر. بلوچ دنبال تجزیه ایران نیست. تکبیر! آل سنت دنبال تجزیه نیست.
من چند تا قبل گفتم همیشه ما به حق وتوی چین و روسیه دل خوش کرده بودیم. 3 تا جزایر ما را مجانی به امارات عربی واگذار کردن. تنب بزرگ و تنب کوچک و ابو موسی. الان ما اعلان میکنیم هر کسی در ابو موسی خانه میره و زندگی میکند برایش مجانی خانه میسازیم. الان که اون بزرگواران اونو واگذار کرد اونجا، الان ما خانه میسازیم. یکی رفتم که گواهینامه موتورسیکلت بگیرم، اینطوری آجور میگذارم. میگه آجور گذاشتم، من یک آجور رو زدم مردودی. میرفتم اون طرف دوباره آمدم 3 مرتبه از اونجا دور زدم، هیچ آجوری هم زده نشد. گفت الان دور نزن، دود ندیم، برو گم شو. دور نزن، دود ندیم، حالا برو. وقت هم اونجا بود که نتوانست از آجور ردش بکنه موتورسیکلته. حالا ما که جزایر از دست دادیم، الان برای داوطلبان اونجا خانه میسازیم. بازم گفتم یک وجب خواب خود را ما برای دیگران واگذار نمی کنیم. به حکومت امارت اسلامی افغانستان هشدار میدهیم اون 2000 هکتار زمینی که مال سیستانند و مال مردم بلوچند اونا را برگردانید. تکبیر! اونا زمینا مال مردمند. شما حدیث میدانید بزرگواران که یک وجب زمین دیگه کسی را بگیرد، روز قیامت خداوند 7 طبق زمین به گردنش میاندازد. اون زمین مال ماه، متعلق به ملت ایرانند، به قوم بلوچند، به مرزنشینان اونجا هستند. حالا آب که نمیدهید زمینای ما را که نگیرید. اگر آبی به ما نمیدهید زمینای ما را دیگه تصاحب نکنید. زمین مال مردم، مال این کشاورزان بیچاره هستند. دعا بکنید الله عزوجل همه ما را توفیق عمل نیک